امشب در 24 حیفا و تل‌آویو هدف پهپاد جدید ایران آرش 2. آرش 2 را ما مخصوص خلاصه تهاجم به حیفا و تل‌آویو در نظر گرفتیم. رئیس ستاد کل نیروهای مسلح جمهوری اسلامی به کشورهای منطقه درباره همکاری با اسرائیل هشدار داده. It is time to move past the failed negotiations with Iran. یائیر لاپید خواستار اعلام شکست مذاکرات هسته‌ای. صدر اعظم آلمان گفته به این زودی‌ها با ایران توافقی حاصل نمیشه. و ادامه پیشروی نیروهای اوکراینی در مناطق تحت اشغال روسیه. کرملین میگه تا وقتی که به اهدافش نرسه عملیات نظامی ادامه پیدا میکنه. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام و وقت بخیر. فرمانده نیروی زمینی ارتش جمهوری اسلامی گفته ایران پهپاد جدیدی در اختیار داره که برای هدف قرار دادن حیفا و تل‌آویو در اسرائیل طراحی شده. کیومرث حیدری گفته آرش 2 با ویژگی‌های منحصر به فرد به زودی در تمرینات نظامی ظاهر میشه. آرش 2 را ما مخصوص خلاصه تهاجم به حیفا و تل‌آویو در نظر گرفتیم. یعنی یک چه بگم پرنده بی‌نظیریه، برای این کار ساخته شده. همزمان وزیر دفاع اسرائیل نقشه منتشر کرده که بیش از 10 مرکز تأسیسات تحقیقاتی زیرزمینی ایران رو در مسیاف در شمال غربی سوریه نشون میده. تأسیساتی که برای تولید و ارائه موشک‌ها و تسلیحات پیشرفته به نیروهای نیابتیش در منطقه استفاده میشه. بنی گنتس در کنفرانس سالانه جروسلم پست اینجا در آمریکا گفته اسرائیل همکاری با شرکاش رو در منطقه برای مقابله با تهدیدات رو به رشد ایران افزایش میده. فرزین ندیمی تحلیلگر امور دفاعی امنیتی اینجا در استودیو با ما. آقای ندیمی، چه ویژگی خاصی این آرش 2 داره که ما اطلاع داریم در موردش و احتمالاً این ادعا که میتونه تل‌آویو و حیفا رو هدف قرار بده رو میتونه تقویت بکنه؟ خب در درجه اول بردش گفته میشه که حدود 2000 کیلومتر، ولی اگر این نکته رو در نظر بگیریم که پهپاد آرش 2 در حقیقت همون کیان 2 هستش که با یک اسم جدید که از سال 1398 در خدمت بوده و ما در آزمایش‌ها دیدیم، اونجا گفته میشد که بردی بیش از 1000 کیلومتر داره. حالا اگر بین 1000 تا 2000 کیلومتر در این بازه برد این پهپاد باشه، میشه گفتش که به اسرائیل میتونه برسه. با فرضی که از آسمان ایران بلند بشه یا از سوریه؟ از آسمان ایران بلند بشه. اگر به صورت مستقیم برد 1000 کیلومتر داشته باشه، چندان امکان مانور دادن در مسیرش و تغییر مسیر نخواهد داشت، ولی اگر بردش نزدیک به 2000 کیلومتر باشه، میتونه از چند نقطه در آسمان عراق یا سوریه، اونطوری که خودش گفته میتونه مسیر خودش رو بازبینی کنه. فرمانده نیروی زمینی ارتش اشاره کرده، یعنی که یک وی پوینت هایی در مسیرش داره که میتونه با استفاده از اون وی پوینت هایی که مختصاتش در حافظه این پهپاد موجود هست مسیرش رو انتخاب کنه، به جای اینکه مسیر مستقیم بره تا حدی پدافند کشور مقابل رو غافلگیری ایجاد بکنه و در یک مسیر غیر قابل پیش بینی بتونه به هدفش برسه. اگر درست متوجه شده باشم حرفتون رو، در واقع رادار گریز نیست، اما میتونه از مسیری بره که احتمالاً مثلا کور هست برای رادار. بله اینا رادار گریز نیستند. قیافش هم طراحیش هم مشخصه که رادار گریز نیست. به نظر میرسه که موتور جت داره. اینا در چند سایز مختلف ساخته شدن، کیان یا آرش و کیان 2 یا آرش 2 با موتورهای پیستونی و جت. این نوع آرش 2 احتمالاً یک موتور جت شبیه موتور جت هواپیمایی که F5 که در سالها در خدمت نیروی هوایی ایران بوده میتونه استفاده بکنه و میگن که قابلیت نقطه زنی داره. اگر این قابلیت داشته باشه و بتونه به برد مورد نظر در هر نقطه از اسرائیل برسه، طبیعتاً میتونه یک تهدید جدی باشه اگر از پدافند هوایی اسرائیل عبور کنه. اصولا هواپیمای بدون سرنشین و موشک‌های کروز چون با از ارتفاع پایین پرواز میکنن و میتونن مسیرشون رو تغییر بدن، هدف قرار دادنشون نسبت به موشک‌های بالستیک یا راکت هایی که مثلا از غزه شلیک میشه یه مقدار مشکل تر هست. و شما الان خود گنبد آهنی رو هم بخشی از مکانیزم پدافند اسرائیل دارید به حساب میارید یا اون یک مرحله آخری هستش که میتونه کمک بکنه؟ بله اون مرحله آخر هستش، ولی با توجه به تغییراتی که آمریکایی‌ها در گنبد آهنی دادن، در انواعی که خودشون خریداری کردن و احتمالاً این تغییرات نرم افزاری به اسرائیل هم منتقل خواهد شد، این میتونه کاملا در مقابل موشک کروز هم
و همینطور پهپادهای دوربرد مقابله بکنه و همینطور موشک‌های دیگه‌ای که دارن مثل دیوید اسلینگ که اصولاً برای این منظور طراحی شده و این آرش 2 به خاطر سایز بزرگی که داره، ابعاد بزرگ حدود 4.5 متر طولشه، 3.5 متر عرض بالش هست، ابعاد بزرگی داره و یه مقدار مخفی کردنش در مقابل پدافند دشمن کار مشکلیه، ولی اگر نقطه زن باشه واقعا میتونه مشکل ساز باشه. البته در رزمایش‌های اخیر ما نمونه کیان یک فکر می‌کنم یا آرش یکو که ما دیدیم چندان نقطه زن نبود. همون فیلمایی که به دست خود ایران اینترنشنال رسیده بود نشون میداد که اینا به هدف برخورد نکردن و انفجاری که در نقطه هدف ایجاد شده بود اینطور نشون میداد که برخورد نقطه زن بوده. ولی خب میتونن در نهایت به این مرحله برسن اگر بیشتر روش کار بکنن. به حال دسترسی که به جغرافیای سوریه هم دارن نگرانی‌های اسرائیل رو بیشتر کرده. از جمله بنی گنتس وزیر دفاع اسرائیل هم صحبت‌هایی در این مورد کرده. اجازه بدید بخشی از اون رو بشنویم و بعد بیشتر صحبت می‌کنیم. ایران مرکز تحقیقاتی سوریه رو به تأسیسات تولید موشک‌ها و تسلیحات میانبرد و دوربرد تبدیل کرده که در اختیار حزب الله و نیروهای نیابتی خودش قرار میده. به عبارت دیگه این مرکز جبهه دیگه ایران شده، کارخونه‌ای برای سلاح‌های پیشرفته و استراتژیک. این سایت به ویژه تأسیسات زیرزمینی در مسیاف تهدید قابل توجهی برای منطقه و دولت اسرائیل. به نظر میاد دست کم اونطوری که وزیر دفاع اسرائیل داره میگه دسترسی که ایران به بعضی مناطق در سوریه داره باعث نگرانی دولت اسرائیل هم هست. واقعا چقدر این احتمال وجود داره که چه دولت سوریه چه روسا که اونجا نقش پررنگی دارن به ایران این اجازه رو بدن که از خاک سوریه بخواد حمله یا واکنشی به سمت اسرائیل نشون بده؟ به نظر میرسه که این یک مرحله جدید از جنگ تبلیغاتی بین ایران و اسرائیل هستش. صحبت از اینکه اسرائیل میتونه در عمق خاک ایران پاسخ بده و اینکه ایران حالا صحبت از زدن حیفا و تل‌آویو با پهپاد کرده. ولی این نکته خاص تا یه حدی خب به هر حال یک فشاری هست که اسرائیل میخواد بر دولت سوریه وارد بیاره که اگر شما همچنان اجازه بدین به ایران که از خاک شما استفاده بکنه برای تهدید کردن اسرائیل یا تقویت زیرساختارهای نظامی خودش و حزب الله در منطقه، ما میتونیم اینا رو به طور کامل از بین ببریم و به هر حال اینا تأسیساتی هستن که مربوط به خود دولت سوریه هست. هرچند که از سال 2016 آقای قاسم سلیمانی گفته میشد که بیش از 100 میلیون دلار در این تأسیسات سرمایه گذاری کرده برای اینکه پروژه های دقیق سازی راکت های حزب الله از اینجا انجام بدن و همینطور هم این راکت های هدایت شونده رو برای خود ارتش سوریه هم تامین بکنن. بنابراین شاید بشه گفت که تا حدی دولت سوریه هم در این زمینه نافع بوده در سال اخیر، ولی اگر ببینه که این فشار روش میاد از سمت اسرائیل و همینطور از سمت کشورهای عربی خلیج فارس یا حتی روسیه، بنابراین ممکنه این تصمیمش عوض بشه و سعی بکنه که تا یه حدی جلوی فعالیت ایران بگیره. حالا این سوالی که می‌پرسم بیشتر شاید سیاسی باشه تا نظامی، ولی سوریه هم آقای اسد تازه یکم از این بحران جنگ داخلی داره بیرون میاد، روابطش رو با بعضی از همین کشورهای حاشیه خلیج فارس که گفتید داره سعی میکنه بهبود بده، سفر داشته به امارات متحده عربی. گمان نمی‌کنم دنبال یک بحران جدید باشه با اسرائیلی ها. اگر واقعا اسرائیل این تهدید خودش رو جدی نشون بده به سوریه که ما این زیرساختارها رو یکی یکی از بین خواهیم برد، این احتمال وجود داره که سوریه تلاش بکنه که تا یه حدی عضو جمهوری اسلامی بخواد. ولی خب از طرف دیگه هم ایران اونجا سالهای سال ریشه دوونده و خیلی حضور مستحکمی داره. من فکر نمی‌کنم خیلی سریع این تغییر ایجاد بشه، ولی به تدریج ممکنه. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و نظامی، اینجا در استودیو با ما. نخست وزیر اسرائیل در سفر به آلمان خواستار اعلام شکست مذاکرات برای احیای توافق برجام شده. به گفته منابع نزدیک به دولت اسرائیل، لاپید در این سفر مدارکی دال بر دروغ گفتن تهران در جریان مذاکرات هسته‌ای وین به رهبران کشورهای اروپایی ارائه کرده و خواستار ایجاد یک تهدید نظامی معتبر در مقابل اقدامات جمهوری اسلامی شده. زمان پشت سر گذاشتن مذاکرات شکست خورده هسته‌ای با جمهوری اسلامی فرا رسیده. ما به ایران اجازه تولید سلاح هسته‌ای رو نخواهیم داد. بازگشت به توافق هسته‌ای اشتباه بزرگ. برداشتن تحریم‌ها صدها میلیارد دلار پول به جمهوری اسلامی میده و باعث میشه تهران امواج تروریسم رو نه تنها در خاورمیانه بلکه در سراسر اروپا گسترش بده.
لاپید برای آنچه ایجاد هماهنگی درباره برنامه هسته ایران و جمع‌بندی آخرین نکات خونده به برلین رفته. اولاف شولز صدر اعظم آلمان هم در این دیدار گفته فکر نمی‌کنه توافق با ایران در آینده نزدیک اتفاق بیفته. هیچ دلیلی برای عدم موافقت ایران با پیشنهادهای طرف اروپایی مذاکرات وجود نداره. فکر نمی کنم توافق برای احیای برجام به این زودی افاتفاق بیفته. باید صبور باشیم. اجازه بدید صریح بگم، باید از تولید تسلیحات هسته‌ای توسط جمهوری اسلامی جلوگیری کرد. در غیر این صورت ایران نه فقط خطری برای منطقه، که خطری برای فراتر از اون خواهد بود. همزمان دیوید بارنئا رئیس موساد توافق با ایران رو امری مفتضحانه خونده که مسئولیتی رو به گفته او برای تهران در برابر اقدامات اسرائیل ایجاد نمی‌کنه. همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا با ما. سمیرا، به نظر میاد با زمزمه‌های این که احتمال احیای برجام داره ضعیف و ضعیف‌تر میشه، واکنش‌های اسرائیلی‌ها هم داره بیشتر و بیشتر میشه. فردا در روزهای گذشته این کارزار فشار حداکثری اسرائیل بر واشنگتن و حالا بر کشورهای اروپایی نظیر آلمان مدام رو به افزایش است. ما امروز چندین نقل قول مختلف داشتیم از مقام‌های بلند رتبه اسرائیلی. آقای لاپید در آلمان صحبت کرده، آقای بارنئا رئیس موساد در رابطه با برنامه هسته‌ای ایران و اینکه اگر توافقی هم امضا بشه مسئولیتی برای جمهوری اسلامی ایران نخواهد داشت. او هم صحبت کرده. بنی گنتس هم اینجا هست، به واشنگتن آمده که در کنفرانس جرزالم پست شرکت بکنه. در 3 هفته گذشته این دومین بار هستش که آقای گنتس وارد واشنگتن میشه. قرار هست که با مقام‌های امنیتی و اطلاعاتی آمریکایی هم دیداری انجام بده. آقای بارنئا رئیس موساد میگه که هر اتفاقی که در رابطه با مذاکرات احیا بیفته همچنان جمهوری اسلامی ایران مسئول نخواهد بود از عملیات‌های اطلاعاتی اسرائیل. اون میگه که مواردی که مورد اختلاف هست میان ایران و آژانس نباید بسته بشه، همچنان باید مفتوح باشه. جامعه جهانی باید به دنبال پاسخ پرسش‌های خودش باشه و از طرف دیگه به این نکته اشاره میکنه که در نقاط مختلف اسرائیل سعی کرده که تهدیدات تروریستی ایران رو خنثی بکنه و از یک جمهوری صحبت میکنه که میگه اسمش جمهوری اسلامی ایران نیست بلکه جمهوری ترور ایران هست. این صحبت است که آقای بارنئا انجام داده. آقای گنتس یک صحبت در واقع میشه گفت تا حدودی جنجالی انجام داده. گفته که ظرف چند هفته آینده جمهوری اسلامی ایران میتونه به مواد لازم، به اورانیوم غنی‌سازی شده لازم و کلا موادی که لازم هست برای ساخت سلاح هسته‌ای دست پیدا بکنه و میتونه 3 کلاهک هسته‌ای تولید بکنه که این صحبتش با واکنش‌هایی همراه بوده. از اون طرف هم سفری که 24 ساعته‌ای که یاری لاپید به آلمان داشته، اون هم از این منظر بسیار مورد توجه قرار گرفته که یکی از مقام‌های نزدیک به کابینه آقای لاپید به تایمز آف اسرائیل گفته که در این سفر آقای لاپید مدارکی رو به دولت آلمان ارائه داده که نشون میده جمهوری اسلامی در زمانی که داشته مذاکرات رو انجام میداده، در این 1.5 سال گذشته که در حال انجام مذاکرات احیا بوده، داشته دروغ میگفته. روشن نیست که این دروغ‌ها در چه مواردی هست، روشن نیست که دقیقاً چه کاری جمهوری اسلامی ایران انجام داده، اسرائیل چه اطلاعاتی داره، ولی این اطلاعات رو مدعی هست که در اختیار آلمان قرار داده و این مسئله بسیار مهمی است که گفته میشه هفته گذشته هم وقتی که آقای بارنئا به واشنگتن آمده بود نظیر همون اطلاعات رو در اختیار واشنگتن قرار داده بود و در نهایت یک گزارش رو امروز گروه بین‌المللی بحران منتشر کرده در رابطه با حالا چشمانداز مذاکرات احیا و اینکه خب کجا ایستادیم، در حال حاضر این برزخ مذاکراتی که درش هستیم ممکنه که چه نتیجه‌ای داشته باشه. گروه بین‌المللی بحران از یک مارپیچ پرتنش صحبت میکنه، اینکه ممکنه همه چی کنترل امور از دست خارج بشه اگر که هیچ ماحصلی نداشته باشه و این نکته حائز اهمیت هست که در ماه نوامبر اینجا در آمریکا ما به استقبال انتخابات میان دوره کنگره خواهیم رفت. از سوی دموکرات‌ها اراده و علاقه دیده نمیشه که بخوان برجام رو راجبش صحبت بکنند یا بخواد توافقی حاصل بشه و گروه بین‌المللی بحران میگه طرفین باید حداقل راجع به یک سری تعهدات تک‌بندی به یک نتیجه برسن و جلوی تنش‌ها رو بگیرند. ممنونم از تو سمیرا قرایی، خبرنگار ما از وزارت خارجه آمریکا.
وزیر دفاع اسرائیل هم گفته ایران با آژانس بین‌المللی انرژی اتمی همکاری نمی‌کنه چون به گفته او چیزی برای پنهان کردن داره. همونطور که سمیرا هم اشاره کرد، اسرائیلی‌ها در چند روز گذشته واکنش‌هاشون در مورد احتمال احیای توافق هسته‌ای ایران موسوم به برجام بیشتر و بیشتر شده. فرشته پزشک کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن با ماست. خانم پزشکی، مذاکرات هسته ایران که همین یک هفته دو هفته پیش خیلی‌ها گمان می‌کردن دیگه به مرحله آخر رسیده، شبیه این بازی ماروپله تا نزدیک خانه آخر میرسه و یهو دوباره برمیگرده به خانه اول. فکر می‌کنید آیا به معنی واقعی کلمه مذاکرات مرده، وارد فصل جدیدی شدیم یا هنوز ممکنه طرفین تلاش بکنن که احیاش کنن؟ من فکر می‌کنم هنوز طرفین تلاش خواهند کرد که احیاش بکنن، خصوصا اگر که دموکرات‌ها در انتخابات میان دوره‌ای شکست سهمگین نداشته باشن، یعنی یا بتونن کنگره رو نگه دارن، چون سنا احتمال اینکه بتونن نگه دارن هست، و کنگره رو با اختلاف زیادی از دست ندن که یهو جمهوری خواهان رأی‌های عجیب غریبی داشته باشن و برن به دنبال استیضاح و کلاً از مدار خارج کردن اون برنامه‌هایی که آقای بایدن ممکنه داشته باشه و تلافی اتفاقات به هر حال داخلی آمریکا. بنابراین فکر می‌کنم هم تلاش خواهند کرد، هم که اعلام کردن شکست به این معناست که خب باید طرفین بپذیرن که وارد گزینه‌های بعدی بشن و گزینه‌های بعدی برای هیچ کدوم از طرفین درگیر، نه ایران، نه اروپایی‌ها، نه آمریکا، نه حتی چین و روسیه به نظر نمیاد، حالا روسیه شاید کمی متفاوت باشه، به نظر نمیاد چندان چشمگیر و دلپذیر باشه و بخوام در مورد اونها حتی صحبت کنن، چه برسه به اینکه بخوان عمل بکنن. بنابراین فکر می‌کنم که تا زمانی که آقای راب مالی در صدر تیم آقای بایدن باشه برای پرونده هسته‌ای ایران، میشه انتظار داشت که کماکان تلاش‌ها برای احیای برجام ادامه داشته باشه. اینکه اراده چقدر در ایران وجود داره و چقدر درک درستی از واقعیت سیاست در آمریکا رو اونها بهش رسیدن توی این مدت یا نه، احتمالاً تعیین کننده خواهد بود که میشه به توافق دست یافت یا نه. و فکر می‌کنم یک سوال کلیدی دیگه این هست که آیا واقعاً ایران به دنبال این هست که از این فرصت‌ها استفاده بکنه تا دستیابی به بمب اتم داشته باشه و بتونه یک بازدارندگی ایجاد بکنه و از NPT خارج بشه، یا اینکه نه، کماکان فکر می‌کنن با چانه‌زنی میتونن امتیازات بیشتری بگیرن و زمان ممکنه باعث بشه که متوجه بشن که این فرصت هم از دست داره میره و یک توافقی احیا بشه. این مطلبی که گروه بین‌المللی بحران منتشر کرده رو چقدر واقع بینانه می‌بینید که توصیه کرده شاید یکی از راه‌ها این باشه که حالا که به توافقی نمیتونیم برسیم، حداقل خطوط قرمز همدیگر رو مشخص بکنیم، سر موارد تک به تک به یک توافق کلی برسیم که از این خطوط قرمز عبور نکنیم تا به یک نزاع احتمالی نظامی منجر نشه. من فکر می‌کنم شاید با تیم فعلی پرونده هسته‌ای سخت بشه تصور کرد که حتی یه همچین مذاکراتی رو بشه انجام داد و بشه بهش پایبند بود، چون اولا تصمیم‌هایی در اون سطح جای دیگه گرفته میشه و یا باید کانال دیگه مستقیمی بین ایران و آمریکا شکل بگیره که بتونن اون تصمیم‌ها رو بگیرن. و اما از طرف دیگه با توجه به اینکه واقعا بعد از دست رفتن زمان باقی مانده، حتی اگر برجام قرار بشه احیا بشه، هم نقاط ضعفش رو طرفین به خوبی میدونن بعد از 18 ماه مذاکره الان و اون 18 ماه قبلی که برای خود برجام بود، دیگه همه میدونن ضعف‌های برجام چیه. احتمالاً این توافق ناپایدارتر از اون چیزی که حتی الان باشه خواهد بود در یکی دو سال آینده اگر احیا هم بشه. بنابراین پیشنهاد منطقی و عملگرایانه، منتها اینکه چقدر ایران اون پیشنهادات منطقی و عملگرایانه رو بتونه بپذیره و هزینه سیاسیش رو رهبرانی که اینقدر ایدئولوژیک دارن در مورد مذاکره با آمریکا صحبت میکنن بپردازن و حاضر باشن کانال‌های دیگه‌ای بزنن یا پرونده رو از دست تیم فعلی خارج بکنن تا به یک نتیجه برسه، اینا به نظرم همه جای تردید داره و فکر میکنم مسئله اصلی اون اراده ایرانه که آیا میخواد اصلا سطح تنش‌ها رو با آمریکا کاهش بده یا فکر میکنن که میتونن با همین فرمون جلو برن و تیم آقای بایدن واقعا کاری نخواهد کرد و دنیا هم کاری نخواهد کرد. فکر میکنم این قمار بزرگیه که ایران سرش شرط بسته و فکر میکنن که احتمالاً برداشتشون بر این هست که کار زیادی نه از ایالات متحده به خاطر شرایط فعلی دنیا بر نخواهد اومد و ممکنه که این پیشنهاد گروه بین‌المللی بحران رو هم نادیده بگیره. ممنونم از شما. فرشته پزشک کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن با ما. خب تصاویر زنده داریم از ادینبورگ یا ادینبرو در اسکاتلند در کلیسای سنت جیمز، جایی که مراسم بزرگداشت ملکه بریتانیا
چند ساعتی در جریان هست. همونطور که احتمالاً در خبرها هم طی روز شنیدید، پیکر ملکه الیزابت دوم ساعتی پیش وارد اسکاتلند، یکی از کشور بریتانیا کبیر و ایرلند شمالی شده و الان هم در این کلیسا بسیاری از ساکنان محلی اسکاتلند دارن با ملکه بریتانیا وداع میکنن. قرار هستش که بعد از اینجا دوباره پیکر ملکه بریتانیا به انگلستان برگردونده بشه تا در کلیسای وستمینستر به خاک سپرده بشه. اوکراین میگه در عقب راندن نیروهای روسی به دستاوردهای قابل توجهی دست پیدا کرده. فقط در چند روز گذشته نیروهای اوکراینی حدود 3000 کیلومتر مربع از اراضی خودشون رو پس گرفتن. اوکراین میگه 2 شهر مهم رو به تصرف خودش درآورده که این پیشروی ضربه بزرگی برای ارتش روسیه بوده. استفاده از تسلیحات غربی از جمله موشک‌اندازهای دوربرد آمریکا و بریتانیا که برای از بین بردن خطوط تدارکات، انبارهای مهمات و پست‌های فرماندهی روسیه استفاده میشه، کلید پیشرفت اوکراین در این نبرد بوده. قبل از ورود این سلاح‌ها به اوکراین، روسیه از نظر قدرت توپخانه‌ای برتری داشته، اما حالا به نظر میرسه که ورق به نفع اوکراین برگشته. نیروی هوافضا، نیروهای موشکی و توپخانه روسیه به حملات خودشون علیه نیروهای اوکراین در منطقه خارکیف ادامه میدن. هرچند که تجهیزات پدافند زمینی و تیپ مکانیزه آسیب جدی دیده و مورد اصابت موشک‌های اوکراینی‌ها قرار گرفته. به رغم خوشبینی‌ها، وزیر دفاع اوکراین هشدار داده اوکراینی‌ها هنوز در جبهه شرق آسیب‌پذیرن. الکسی رزنیکوف گفته در صورت حمایت نیروهای محلی اوکراین برای تثبیت سربازان خودش در مناطق تصرف شده کار راحت‌تری خواهد داشت. به گفته کارشناسان تلاش برای پیشروی در چندین جبهه میتونه پرهزینه باشه، اما اوکراین معتقده که میتونه در این جنگ پیروز بشه به شرطی که سلاح‌های غربی به کمکشون بیاد. هوشنگ حسنیاری، کارشناس امور نظامی با ماست. آقای حسنیاری، اول جنگ که به یاد دارم خیلی ها میگفتند که 3 روز، حالا نه 3 روز، شاید 1 هفته طول بکشه تا اوکراین به تسخیر مسکو در بیاد. فکر میکنید چه اشتباه محاسباتی کرملین انجام داد که بعد از نزدیک به 7 ماه همچنان گرفتار هستند؟ بزرگترین اشتباه روسیه و شخص پوتین این بود که به اوکراین حمله کرد. اشتباه دوم این بود که فکر می‌کرد اوکراین رو آزاد خواهد کرد، مردم اوکراین رو آزاد خواهد کرد، اونها استقبال خواهند کرد از نیروهای اشغالگر روسیه. و سوم این که فکر می‌کرد که دولت اوکراین که توسط یک هنرمند اداره میشد به زودی سقوط خواهد کرد و در نتیجه روسیه اوکراین رو به دست خواهد گرفت. اشتباه آخر این که هرگز فکر نمی‌کرد عکس‌العمل غرب رو، عکس‌العمل کشورهای عضو ناتو به خصوص آمریکا رو، در نتیجه از ابتدای امر روسیه و شخص پوتین تصورشون بر این بوده که از اونجایی که پول نفت و گازی رو که طی چند دهه گذشته به دست آوردن و هزینه‌های سنگینی رو بر اقتصاد روسیه وارد کردن برای مسلح کردن ارتشی که امروز ناکارآمدی اون رو به روشنی می‌بینیم، فکر می‌کرده که روسیه یک ابرقدرت نظامی است. شما اگر تسلیحات هسته‌ای رو از روسیه بگیرین، روسیه شبیه یکی از کشورهای عمده جهان سوم خواهد بود که دارای تعداد زیادی روی کاغذ ادوات جنگی است، سربازان هست، ولی در عمل می‌بینیم که روسیه بسیار بسیار ناکارآمد هست، هم از نظر تسلیحات و هم از نظر نیروهای نظامی. آقای حسنیاری، واقعا به خاطر ضعف تسلیحاتی روسیه است به نظرتون، یا عملا واقعا مسکو در جبهه اوکراین داره با بسیاری از کشورهای غربی هم به صورت نیابتی می‌جنگه؟ این خب شکی نیست که اگر که کمک نظامی کشورهای غربی نبود، به طور قطع وضعیت اوکراین بسیار بسیار مشکل‌تر می بود. منتها چیزی رو که نبایستی از یاد برد به نظر من این هست که اوکراینی‌ها نشان دادن که تسلیحات حداقل اسفیک باشن و بتونن با تسلیحات روسی مبارزه بکنن،
در این جنگ یکی از مسائل مهم یا تفاوت‌های عمده‌ای که بین دو ارتش وجود داره به نظر من اعتقادی است که اوکراینی‌ها به کشور خود به دفاع از خود دارن و بی‌اعتقادی است که در طرف روسیه می‌بینیم. بنابراین مجموعه‌ای از عوامل باعث شده که امروز ورق به شکل بسیار جدی برگرده. روسیه که تا دیروز مدعی بود که در حال پیشروی است و طبق برنامه داره پیش میره. به خاطر داریم که آقای پوتین بارها بر این هم تاکید داشته که طبق برنامه در حال پیشروی هستند، ولی امروز میبینیم که نیروهای نظامی روسیه قبول پذیرفتن که اون چیزی که تا به حال گفته میشد به نوعی دروغ بوده. بسیار بزرگ کرده بودند توان نظامی خود رو و در مقابل نیروهای اوکراینی و کمک کشورهای غربی، تسلیحاتی غربی رو به اوکراین نادیده می‌گرفتن. بنابراین به نظر من این اگر این وضعیت ادامه پیدا بکنه و اوکراینی‌ها قادر باشن که خاک خود را از سربازان روسیه پاک کنن، از جمله در منطقه کریمه، این بسیار بسیار به ضرر روسیه خواهد شد در سطح جهان و به خصوص در کشورهای پیرامونی روسیه که امروز روسیه بخشی از خاک اونها رو نظیر گرجستان در اختیار گرفته. بنابراین این کاری رو که پوتین انجام داده به نظر من کار بسیار عاقلانه از نظر نظامی و دیپلماتیک و به خصوص استراتژیک نبوده. ممنونم از شما هوشنگ حسنیاری، کارشناس امور نظامی. کانون حقوق بشر ایران خبر داده که ماموران امنیتی اجازه ندادند که ششمین روز تجمع خانواده‌های محکومان اعدام در مقابل ساختمان قوه قضاییه برگزار بشه. یک شنبه هم نزدیک به 20 نفر از تجمع کننده ها در مقابل ساختمان قوه قضاییه بازداشت شده بودند. در این تجمع ماموران امنیتی پلاکاردهای نه به اعدامی رو هم که دست خانواده ها بود جمع کردند. کانون حقوق بشر ایران میگه بیشتر بازداشت شده ها آزاد شدن، اما چند نفر همچنان در بازداشتن. اعتراضهای نه به اعدام از 15 شهریور و از جلوی دادگاه انقلاب کرج شروع شد و بعد مقابل ساختمان قوه قضاییه ادامه پیدا کرد. در چهارمین روز تجمع‌های نه به اعدام تعداد اعضای خانواده‌های حاضر به بیشتر از 300 نفر رسیده بود. همکارم شاهد علوی اینجا در استودیو به ما پیوسته. چقدر مسبوق به سابقه است تظاهراتی در این حد و اندازه در اعتراض به اعدام؟ ببینید، در مخالفت با اعدام زندانیان سیاسی پیشتر هم ما دیدیم خانواده ها جمع شدند در تعداد کمتر از این تعداد مقابل زندان ها، چه در زندان ارومیه، چه سنندج، اوین، رجایی شهر، شیراز، اصفهان. این سابقه داشته. تعداد معدودی خانواده فعالین سیاسی جمع شدند شبی که خبر می اومده امکان داره فرداش قرار شده یا گفته شده فرداش فرد زندانی سیاسی اعدام میشه. این سابقه داشته در این سطح و کسانی هم مثل خانم نرگس محمدی که الان از جمله به خاطر این فعالیت در زندان هست یکی از چهره‌های موثر در این نوع فعالیت‌ها بوده. اما در این سطح با این جمعیت روزهای قبل از احتمال اعدام برای زندانیان عادی این اولین باره تا جایی که من نگاه کردم و دیدم. یعنی اینکه خانواده‌های کسانی که میان ما میپذیریم فرزند ما مرتکب جرم شده، اونجا البته به درستی میگن اگر درگیر مواد مخدر به خاطر فقر بوده، یعنی فقر، نبودن کار، نبودن امکانات، عدم امکانات آموزشی، اون اختلاف طبقاتی شدیدی که حکومت تشدید میکنه به خاطر سیاسی اقتصادیش باعث شده فرزند دچار مثلا بحث توزیع مواد مخدر بشه. اونم مواد مخدر در سطح و اندازه‌ای که قبلا ایران پذیرفته بود که این رو توزیع در واقع اینو براش جرم اعدام نگذاره. میگن که حداقل تخفیف مجازات بدید، فرزندان ما در زندان بمونن، مجازات چن اما جونشون رو نگیرید. این بار اول هست و به نظر میرسه که برمیگرده به اون شدتی که حکومت داده به اعداماش. قبلا ما خودمون اینجا گزارش کردیم که نامه نوشته شده به در واقع تجربه اعدامای دهه 67 یه هیئت تشکیل داده شده با همون شکل و سیاق، منتها این بار برای زندان عادی یا حتی کسانی که سیاسی محکوم به اعدام هستن اما به اصطلاح به گفته خودشون تکلیف نشدن. و خب خانواده‌ها میبینن که
فرزندانشون که امید داشتن ممکن بود بعد چند سال عفو بخورن، آزاد بشن، دست کم زنده باشن، وجودشون احساس بشه در خانواده، سایه‌شون به تعبیر خانواده ها، عملاً دارن زندگیشون رو سلب میکنن. اونم در شرایطی که میبینن قاچاقچیان عمده، کسانی که در واقع مواد مخدر رو در توناژهای بالا جابجا میکنن، با ساخت و پاخت با دستگاه قضایی عملاً و فساد و رشوه‌ای که در جریان است آزاد میشن. به این ترتیب این اولین نمونه هست در این چند روز اخیر دیدیم، خیلی هم بازتاب رسانی خوبی داشته. باید امیدوار باشیم که فراگیرتر بشه، یعنی جامعه احساس کنه اعدام نه مسئله صرف اون خانواده ها هست که مسئله یک جامعه هست. اعدام به تعبیر حقوقدانانی که مخالف اعدامن قتل دولتی، مشروعیت نداره، در هر حال برای هر جرمی مجازاتی ظالمانه و غیر انسانیه، باید مقابلش ایستاد، به خاطر اینکه عملاً نه اینکه مانع جرم میشه، عملاً خشونت رو در جامعه تشدید میکنه. اعدام به عنوان یک عمل در واقع سلب حق حیات یک انسان، چه خودسرانه باشه چه در یک چارچوب قانونی در واقع این تدارک شده باشه، عملاً خشونت رو در جامعه گسترش میده و مانع خشونت نمیشه. تجربهش هم در دنیا هست. در واقع در بخش قابل توجهی از دنیا هم محکوم میکنن، معمولا در بیشتر حال کشورهای جهان سوم هستن، حالا در غرب به استثنای ایالات متحده آمریکا تقریبا اعدام رو در بسیاری از محدودهای قضایی برداشتن. ایران به نظر میاد که یکم دست کم سر موضوع مواد مخدر کوتاه آمده بود، ولی نمیدونم چه شده که دوباره شروع کردند و سر همین موضوع مواد مخدر هم اعدام‌ها رو افزایش دادن. ببین دو تا تفسیر هست، دو تا تحلیل هست به یک معنا. یک معناش این هست که اینها در شرایط اقتصادی که قرار گرفتن، شمار زندانیان بسیار بالا هست. قبلا هم حتی نیروهای در واقع مقامات پلیس، وکلا میگن که وقتی کسی جرمی مرتکب میشه، از جرایم عادی، از هر دزدی کوچیک تا مثلا چاقوکشی، قمه‌کشی در خیابون، این رو بعد از مدت کوتاهی قوه قضاییه آزاد میکنه. قوه قضاییه استدلالش این هست که ما امکان نگهداری این همه آدم رو نداریم در زندان. به این ترتیب بخشش این هست که انگار با کشتن آدم ها میخوان جا برای زندانی باز بکنن، هیچ معنای دیگه ای نداره. بخش دیگه هم این هست که با توجه اون بخشنامه‌ای که به دست مارس اینجا منتشر کرد، در این برنامه در موردش صحبت کردیم، حکومت اراده کرده که با کشتن اینها به یک معنا هم نشون بده که علیرغم فشارهای سیاسی خارجی، علیرغم بحران اقتصادی، ارادش به سرکوب و کشتن همچنان قوی و پایدار هست و به این ترتیب با کشتن اینها داره به جای پیام میده. میدونه که با کشتن مسئله مواد مخدر حل نمیشه، جرایم از بین نمیرن، اما داره به بقیه میگه که من هنوز امکان کشتن و حذف رو دارم. به این ترتیب در این چارچوب میشه گفت که این یک عمل اندیشیده در چارچوب نظام جمهوری اسلامی هست برای برگشتن به فضایی که در دهه 60 داشتیم. حداکثر اختناق، حد اکثر کشتن بدون اینکه ابایی داشته باشه از واکنش افکار عمومی یا فشار خارجی. ممنونم از تو شاهد علوی، همکارم اینجا در استودیو با ما. وکلای ترامپ کماکان بر سر پرونده مدارک محرمانه ضبط شده از خانه شخصی رئیس جمهوری سابق آمریکا با وزارت دادگستری در حال جدالند. بعد از رأی قاضی در مورد تعیین کارشناس ویژه برای بررسی مدارک ضبط شده، وزارت دادگستری درخواست کرده تا 100 صفحه از این مدارک در اختیار کارشناسان جنایی FBI قرار بگیره، اما وکلای آقای ترامپ ساعتی پیش در دادگاه گفتند با این درخواست مخالفند. پرونده ترامپ واکنش‌های گسترده‌ای در آمریکا و در میان مردم داشته. رویترز امروز گزارش داد که وزارت دادگستری آمریکا یک زن تگزاسی رو متهم کرده که یک قاضی پرونده رو تهدید تلفنی کرده و از مخالفان ترامپ و معتقد بوده که قاضی در حال کمک کردن به آقای ترامپ. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا به ما پیوسته. آرش، به نظر نمیاد که این داستان رفتن به خانه آقای ترامپ به این زودی‌ها به پایان برسه. کش و قوس بین وزارت دادگستری و وکلای آقای ترامپ همچنان ادامه داره. یادت باشه روز اولی که اتفاق افتاد فرداد خودت اومدی با من گفتی که این سابقه نداره و اگر FBI و وزارت دادگستری سریع نتونن بگن اتهامات آقای ترامپ مشخصا چیست، اون وقت این داستان به درازا میکشه و معلوم نیست که اصلا چه تبعاتی داشته باشه. در مورد آقای دونالد ترامپ رئیس جمهوری سابق آمریکا، حداقل من خبرنگار تا حالا ندیدم افراد نظری نداشته باشن. آقای ترامپ یک شخصی است که نظرات افراد رو برمی‌انگیزه، یا خیلی خوششون میاد یا خیلی بدشون میاد.
اما شما وقتی یه قدم عقب میذاری از این هیاهو و ماجرایی که بیشتر شبیه شو میمونه، داستان این است که بله مدارکی در خونه آقای ترامپ وجود داشته، وکلای آقای ترامپ اصرار دارن که رئیس جمهوری آمریکا طبق حق قانونیش میتونسته این مدارک رو از حالت طبقه بندی محرمانه خارج کنه، حتی کپی بگیره ببره. در وزارت دادگستری میگویند حتی مدارک محرمانه وجود داره که رئیس جمهوری آمریکا هم نمیتونه اون از طبقه بندی خارج کنه و بخشی از اون مدارک، احتمالاً بخشی از اون 100 صفحه‌ای که داره وزارت دادگستری بهش اشاره میکنه در این دادخواست، جزء اون مدارکی است که طبقه بندی فوق محرمانه داره. مثلا میگویند که یکی از اونها مربوط در واقع توان دفاعی کشور دوست میشه بدون که اسمی از اون نام ببرن و میگن حتی رئیس جمهوری آمریکا هم نمیتونه اونها رو از طبقه بندی خارج کنه. حالا این دعوای حقوقی الان در حدی پیشرفته است که بعد از اینکه تقریبا ما چند ماه میبینیم گذشته از اینکه FBI رفت و این مدارک رو از خونه آقای ترامپ آورد بیرون، هنوز نتونسته وزارت دادگستری اتهام جنایی بزنه. بخشیش به خاطر تلاش‌های وکلای ترامپ هست که دارن سعی میکنن سد کنن راه وزارت دادگستری رو برای اینکه بخواد به اون 11,000 مدرکی که الان از خونه آقای ترامپ آورده به عنوان مدرک رجوع کنه و ببره اونها رو به دادگاه. ممنونم از تو همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا. خب اجازه بدید دوباره تصاویر زنده ببینیم از ادینبرو یا ادینبورگ در اسکاتلند، در کلیسای سنت جالز، جایی که مراسم بزرگداشت ملکه بریتانیا از ساعتی پیش شروع شده و همچنان من تون تمام کردم دومی رو بپرسد. بعد از ساعت 9 شب به وقت محلی هست و همطور که می‌بینید مردم عادی در حال ورود به این کلیسا برای ودا با ملکه بریتانیا هستند که درگذشت و به زودی هم قرار هست دوباره به انگلستان برگردونده بشه و در کلیسای وستمینستر به خاک سپرده بشه. اما در بریتانیا همونطور که گفتم پارلمان اسکاتلند با حضور پادشاه جدید بریتانیا چارلز سوم به احترام ملکه الیزابت دوم امروز 2 دقیقه سکوت کرد. رئیس کابینه وزرای اسکاتلند روز دوشنبه برای حمایت از پادشاه چارلز سوم اعلام آمادگی کرد. نیکولا استورجن ضمن تمجید از خرد و فداکاری ملکه الیزابت دوم گفته پادشاه بریتانیا مثل مادرش به خدمت به مردم متحده. ساعتی پیش هم تابوت ملکه الیزابت دوم از کاخ هالیرود هاوس ادینبورگ یا ادینبرو به کلیسای جامع سنت گیلز برده شد، جایی که تصاویر زنده‌اش رو دارید می‌بینید، جایی که پیکر ملکه به مدت 24 ساعت نگهداری میشه و بعد از اون روز چهارشنبه به تالار وستمینستر در لندن منتقل میشه. گفته شده بریتانیا از مقامات بین‌المللی خواسته هیئت‌های اعزامی خودشون برای شرکت در مراسم تدفین رو کوچک نگه دارن و ترجیحاً فقط رؤسای دولت‌ها و همسرانشون در مراسم تشریفات شرکت کنند. همزمان بسیاری از مردم خارج از تالار وستمینستر برای ادای احترام به ملکه الیزابت دوم صف تشکیل دادند. به گزارش روزنامه گاردین انتظار میده حدوداً 750,000 نفر از تابوت ملکه بازدید کنند. جاناتان اسپنگلر، تاریخ نگار سلطنتی از منچستر، تا لحظات دیگه به ما خواهد پیوست. آنچه که می‌بینید تصاویر زنده هست همین حالا کمی بعد از ساعت 9 شب به وقت محلی در اسکاتلند، جایی که ملکه پیشین بریتانیا پیکرش برای 24 ساعت در اینجا خواهد بود و بعد دوباره به جنوب بریتانیا یعنی انگلستان منتقل خواهد شد. خب آقای جاناتان اسپنگلر، تاریخ نگار سلطنتی از منچستر، به ما پیوسته. آقای اسپنگلر، یک نکته جالب در مورد پادشاهی بریتانیا و اصولاً پادشاهی‌های اروپایی غربی برای مردم جهان این هستش که چطور این نظام‌های سلطنت مشروطه به معنی واقعی کلمه مشروطه باقی موندن و علی‌رغم اینکه پادشاه یا ملکه روی کاغذ میتونن قدرت زیادی داشته باشن، هرگز از این قدرت استفاده نمی‌کنن. خب باید بگم که این یک مسئله‌ایه که خیلی روند طولانی رو در تاریخ اروپا طی کرده. در اسکاتلند و انگلیس از قرن 13 شروع شده و این قدم به قدم به اینجا رسیده و بر اساس فشارها توان خودشون و قدرت خودشون رو به نهادهای نمایندگی از دست دادن. فکر میکنید چقدر اینها تحت تاثیر بسیاری از انقلاب‌هایی که در جاهای مثل فرانسه اتفاق افتاد، این ساختار پادشاهی‌ها در جاهای مثل هلند و بریتانیا و سوئد به این نتیجه رسیدند که اگر الان امتیازات اجرایی خودمون رو کنار نذاریم، امتیازات سمبولیک خودمون رو هم از دست خواهیم داد؟
این کاملا درسته. بله، انگلستان و اسکاتلند خودشون در واقع در قرن 17 خودشون در واقع انقلاب داشتن. در این انقلاب‌ها اونها به یک توافقی رسیدن که سلطنت به صورت مشروط باقی بمونه و به صورت سوری قدرت داشته باشه و در واقع در بعضی جاهایی مثل آلمان این مسئله مثلا اتفاق نیفتاد و ناچار شدن که یک تغییر عمده انجام بدن در اونجا و سلطنت رو به طور کلی از اونجا وردارن. به عنوان مثال آلمان در واقع سلطنت خودش رو بعد از جنگ جهانی اول به طور کلی از دست داد. یکی از در واقع تغییرات اساسی که در انگلستان اتفاق افتاد از قرن 18 اتفاق افتاد که این در واقع یک تغییر کاملا آهسته و قدم به قدم بود. چقدر فکر میکنید فرهنگی است؟ مثلا در ایالات متحده تصورش سخته که یک نفر با فرض اینکه مردم هم بخوان بتونه آنچنان که پادشاهان اروپا به خصوص مثلا ملکه بریتانیا واقعا بی‌طرف مونده، درگیر نزاع‌های سیاسی نشده، در چنین سکوتی باقی بمونن. فکر می‌کنید چقدر این مربوط به ادبیاتی هستش که خود سلطنت در جایی مثل بریتانیا استفاده میکنه؟ من در واقع فکر می‌کنم اگر شما در مورد ایالات متحده به عنوان مثال نگاه بکنید، یک در واقع فاندیشن و شالوده‌های بسیار متفاوتی در جامعه اونجا وجود داره. اونها می‌خواستن که در واقع یک آغاز بسیار جدیدی رو داشته باشن در آمریکا در مقایسه با اروپا. موقعی که مردم بیشتر سواددار شدن و بیشتر تونستن یاد بگیرن و بیشتر تونستن ابراز عقیده بکنن، فهمیدن که چطوری باید دولت در واقع عمل بکنه. این یک چیز مسئله‌ایه که در واقع رفته انسان‌ها تونستن به این پیشرفت برسن که از سیستم در واقع وراثتی نجات پیدا بکنن. این در واقع مسئله‌ای که به عنوان مثال در اروپا هزاران سال یک خط وراثتی داریم که سخت بود که ازشون چشم پوشی بشه. سپاسگزارم از شما جاناتان اسپنگلر، تاریخ‌نگار سلطنتی از منچستر در بریتانیا با ما. در حین مصاحبه هم تصاویر زنده رو می‌دیدید از اسکاتلند، جایی که پیکر ملکه برای 24 ساعت قبل از بازگشت به انگلستان در معرض دید عموم قرار خواهد گرفت. برنامه رو با همین تصاویر زنده از اسکاتلند به پایان میبریم.